دوستای عزیز، سخت یک برف طوفانی است دیگه که این شما خودتان میبینین. امروز تاریخ چند جنوری است. یک برفباری بسیار شدید است امروز و ما قرار است که دفتر خود باید صبح نصف شب به اصطلاح دیگه بریم و از این خاطر قرار شد که اداره ما را به اصطلاح یک هتل برای ما بگیرد در حیات استریک دیگه. ما بیادر حالا میخواهیم که شما میبینیم که چقدر برف شدید است و سرکار تقریبا سفید ساخته، بسیار شدید برف بوریسته. دیگه ما هم میانه میریم برآمدیم اون تو یک چکر که بی برف ببینیم، باز بریم پس داخل اتاق خود که صبح باز نصف شب بخیر پس طرف وظیفه بریم. دیگه برفباری امروز بسیار جالب است نیست، بسیار شدید برفباری است. یعنی ویرجینیا بسیار کم با چنین یک برفباری روبرو بشد، بسیار کم اتفاق میفته. یعنی در چند سال اخیر کسی شرایط ایره به یاد نداره که چی کنه چنین یک برفباری بوده باشه.